سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام نحوه اجرای دورلامپی با کیش و ابزار بزرگ آموزش بدم. کیشمون هم اینه و میخوام روی این سطح صاف این کار رو انجام بدم. اول مرکز سقف رو که به دست آوردیم حساب کنیم سقفمونه، مرکز سقف به دست آوردیم، یه میخ گذاشتیم این وسط با گچ مایه سفتش میکنیم به این شکل. اینجوری قرار میدیم، گچ میندازیم و کیشمون رو میکشیم. یه مقدار گچ خیلی مایسته درست کنیم به این شکل و بزنیم دور میخ که کاملا صفر بشه. موقعی داریم کیشو رو میکشیم میخمون در نیاد.